سلام و عرض ادب و احترام دارم خدمت همه شما بینندگان عزیز، هموطنان گرامی خودم در ایران و هر کجای این کره خاکی که هستین. و امروز یک شنبه با ویژه برنامه از شبکه جهانی کلمه در خدمت شما عزیزان هستم. امیدوارم این قسمت از برنامه مورد توجه و رضایت شما عزیزان قرار بگیره. ویژه برنامه چرا؟ چون در چند ساعت گذشته و در چند روز گذشته، خصوصا بعد از پایان سفر آقای ترامپ از چین یا برای چین، زمزمه ها در رابطه با ادامه جنگ یا شروع مجدد جنگ یا مرحله سوم جنگ مجددا داغ شده. صحبت هایی که مقامات آمریکایی و اسرائیلی میکنن در رابطه با لزوم ادامه جنگ و اینکه هیچ راه دیگری برای متقاعد کردن یا تحت فشار قرار دادن جمهوری اسلامی برای پذیرفتن شروط آمریکا و اسرائیل وجود نداره. امروز میبینیم در محتوای صحبت بسیاری از مقامات آمریکا و اسرائیل وجود داره و خبرهایی که منتشر میشه از طرف رسانه‌های معتبر در آمریکا و اسرائیل هم نشان دهنده این هست که تغییر، تحولات و اتفاقاتی که در منطقه میفته در حال در واقع یا نشان دهنده این هست که آمریکا و اسرائیل در حال آماده شدن برای شروع یک جنگ جدید یا رویارویی نظامی جدید با جمهوری اسلامی هستند. در رابطه با چند و چوند این در واقع اقدام نظامی جدید هنوز صحبت‌های انجام نشده. وزیر کشور پاکستان دیروز سفری به ایران داشت، صحبت‌های با برخی از مقامات جمهوری اسلامی داشت و گفته شده که این سفر برای متقاعد کردن مقامات جمهوری اسلامی و از طرف دیگر آمریکا برای صحبت کردن و شروع مذاکرات هست و اینکه دو طرف تلاش بکنن که از مواضع خودشون تا حدی کوتاه بیان تا بتونن باب مذاکره رو مجددا باز بکنن. ما در رابطه با دستاوردها و تأثیر این سفر هنوز حداقل در رسانه‌های رسمی خبری نشنیدیم، اما اینکه همچنان امروز و دیروز لحن مقامات آمریکا و اسرائیل لحن در واقع بسیار تندی بوده و هیچ گونه نشانه از انعطاف در رابطه با مذاکرات و توافق وجود نداره، نشان دهنده این هست که احتمالاً مقامات آمریکا ناامید شدن از اینکه بتوانند سر میز مذاکره با جمهوری اسلامی به یک توافق برسند و در شرایط کنونی تنها راه حل رو ورود به یک منازعه نظامی جدید میدونن. از طرف مقامات جمهوری اسلامی هم، چه مقامات سیاسی، چه مقامات امنیتی و چه مقامات نظامی، همچنان میبینیم که واقع تهدید میکنن کشورهای منطقه اسرائیل و آمریکا رو و مدعی هستند که کاملا آماده هستند برای یک رویارویی جدید چه زمینی و چه دریایی. امروز قرار است صحبت بکنیم در رابطه با این که چرا در چند ساعت و در چند روز گذشته مجددا مسئله جنگ یا شروع جنگ بعد از آتشبسی که بارها یا چندین بار توسط آمریکا و جمهوری اسلامی تمدید شد، چرا در شرایط کنونی این منازعه یا این جنگ محتمل‌تر از روزهای گذشته یا هر زمان دیگری در چند وقت گذشته که آتشبس برقرار بود هست و احتمالاً اگر بخواد این جنگ اتفاق بیفته چه اهداف و چه سناریوهایی در رابطه با این جنگ میشه در نظر گرفت؟ آیا جمهوری اسلامی به اندازه‌ای که مدعی هست آماده یک جنگ مجدد هست یا نه؟ اگر مورد حمله قرار بگیره احتمالاً واکنش جمهوری اسلامی چه خواهد بود؟ و اگر آمریکا و اسرائیل قصد حمله مجددی داشته باشند چه اهداف و چه سناریوهای احتمالاً ممکنه چه در خلیج فارس و تنگه هرمز و دریای عمان و چه در خاک ایران چه اهدافی رو دنبال میکنن و چه شانسی برای این جنگ میشه قائل شد که جمهوری اسلامی واقعا در شرایطی قرار بگیره که راضی بشه که به هر حال توافقی رو با آمریکا امضا بکنه و نهایتاً این داستان رو ختم بکنه. معذوریت هایی در آمریکا برای دولت آقای ترامپ وجود داره که خواهان این هست که هرچه زودتر این منازعه به یک سرانجامی برسه و آقای ترامپ بتونه ادعای پیروزی بکنه در رابطه با این حمله و عملیاتی که یا پروژه‌ای که در خاورمیانه شروع کرده و از طرف دیگه خب جمهوری اسلامی هم
با بنبست‌ها و بحران‌های بسیار جدی مواجه هست که برخی معتقد هستند که در صورتی که ضربات سهمگین دیگری بر پیکره جمهوری اسلامی و ایران وارد بشه ممکن هست مقامات جمهوری اسلامی نهایتاً کوتاه بیان. اما از طرف دیگه کسانی هم هستن که صحبت از این میکنن که جمهوری اسلامی با توجه به جنگ 40 روزه و اینکه تونست دوام بیاره و سرنگون نشه و از هم در واقع فرو نپاشه، امروز در واقع بسیار قره است و در واقع این اطمینان رو داره که هر گونه جنگ دیگری هم که اتفاق بیفته میتواند از دل اون سالم به معنای اینکه بقایش در واقع همچنان ادامه پیدا بکنه، هرچند که ممکنه جامعه ایران و کشور ایران رو به سمت نابودی یا فروپاشی در خیلی از عرصه‌ها بکشونه. امروز راجع به این مسئله قرار هست که یا امیدواریم که بتونیم بیشتر صحبت بکنیم. دوستان من در اتاق فرمان شماره تماس‌های واتساپی برنامه رو زیرنویس میکنن. اگر شما هم نقطه نظری دارین، چه در داخل ایران اگر دسترسی به اینترنت احیانا دارین، چه در خارج از ایران نقطه نظری دارین در رابطه با اینکه آیا جنگ خواهد شد یا نه و دلایل اون رو در واقع میتونین بررسی بکنین و یا اینکه آیا جنگ میتونه موثر باشه یا نه و اینکه آیا موافق ادامه جنگ هستین یا نه، میتونین با ما تماس بگیرین، نقطه نظرات خودتون رو با ما در میان بذارین تا هم ما و هم سایر بینندگان بتونن از صحبت‌ها و نظرات شما عزیزان استفاده بکنن. اما اجازه بدیم بریم سر موضوع این برنامه که چرا احتمال ادامه جنگ در شرایط کنونی بیشتر هست. اگر بخوام راجع به این مسئله صحبت کنیم باید کمی برگردیم عقب به این معنایی که دو طرف داستانی که الان در مقابل جمهوری اسلامی هستند به شکل رسمی اسرائیل و آمریکا هستند. این دو دولت یا دو کشور اهداف در جاهای مشترک و در جاهای متفاوت برای رویارویی با جمهوری اسلامی داشتن. اول اجازه میخوام که با هم بپردازیم در رابطه با این که اهداف این دو دولت یا دو کشور در رابطه با جمهوری اسلامی و ایران و در واقع تقابلی که با جمهوری اسلامی ایران شروع کردن چه بوده، چقدر تونستن با اهداف خودشون برسن و چه سناریوهای دیگری پیش روی اونها هست تا در واقع در صورتی که اهداف کامل محقق نشده حداقل تصورشون بر این هست که میتونن با اون سناریو یا در اون سناریو به اهداف خودشون برسن. یکی مسئله اسرائیل هست. داستان اسرائیل بیشتر از این که در واقع برگرده به جنگ 12 روزه و بعد جنگ 44 روزه برمیگرده به داستان طوفان الاقصی، یعنی اون حمله تروریستی که حماس انجام داد، حمله کرد به اسرائیل و خب حالا همه شما در جریان هستین چه اتفاقات افتاد، کشتاری که انجام شد، گروگان‌هایی که گرفت و بعد از اون بود که اسرائیل در واقع یک پروژه‌ای رو استارت زد. خیلی از مقامات نظامی، امنیتی و سیاسی اسرائیل همون زمان صحبت کردن مبنی بر این که این حمله و این اقدام در واقع کاسه صبر یا خط قرمزهای اسرائیل رو کاملا در هم شکسته و یک بار برای همیشه اسرائیل باید تکلیف خودش رو با جمهوری اسلامی و گروه‌های نیابتی آغاز بکنه. در همون زمان هم تئوری‌های توطئه‌ای مطرح بود. به چه معنا؟ به معنای اینکه برخی میگفتن اصلا اساساً مسئله طوفان الاقصی و حمله حماس به اسرائیل یک طرح و پروژه‌ای بوده از طرف نهادهای امنیتی خود اسرائیل برای اینکه بهانه برای شروع این پروژه بسیار عظیم گسترده که نه فقط مسئله غزه، لبنان، سوریه، عراق و ایران یا جمهوری اسلامی رو تحت شعاع قرار بده، بلکه در کل منطقه اسرائیل قرار هست که یک در واقع دگرگونی ایجاد بکنه و اصطلاحاً یک خاورمیانه جدیدی رو رقم بزنه. ویژگی‌های این خاورمیانه جدید چه بوده؟ در همون زمان هم بعضی از رسانه‌ها مطرح می‌کردن یا کارشناسان مطرح می‌کردن که در این خاورمیانه جدید اسرائیل بسیار تلاش می‌کنه و هدفش این هست که به عنوان یک قدرت برتر به لحاظ نظامی در درجه اول، به لحاظ اقتصادی و به لحاظ هژمونیک در منطقه قرار بگیره. شرط این مسئله این بود که و این هست که
در منطقه کشورهایی که در واقع قدرتمند هستند، کشورهایی که میتونن برای اسرائیل تهدید باشن، اینها باید یا تضعیف بشن یا نظامهای اونها سرنگون باشه. این پروژه رو بعد از طوفان الاقصی اسرائیل شروع کرد و قدم به قدم طراحی‌هایی رو انجام داد که هرچند همون زمان برخی صحبت میکردن که اینها خیلی بلند پروازانه هست، اینها امکان پذیر نیست، اینها مثلا خیلی رویایی هست، امکان نداره که مثلا اسرائیل با امکاناتی که داره بتونه به ایران برسه یا بخواد در واقع خودش رو با جمهوری اسلامی درگیر بکنه. اما مرحله به مرحله دیدیم که این اتفاقات افتاد. یعنی در ابتدا اسرائیل آمد وارد غزه شد، جنگی رو که البته هنوز تمام نشده، همچنان میبینیم که حماس، حالا روایت هایی هست که این روایت ها خیلی متناقض هست، اما حداقل این هست که میشه گفت که حماس از بین نرفته، اما بسیار بسیار تضعیف شده، غزه تا حد بسیار زیادی متاسفانه ویران شده. بعد وارد لبنان شدن، اتفاقاتی که در لبنان و حزب الله لبنان افتاد، در همون زمان مسئله پیجرها پیش آمد، حملات بسیار گسترده هوایی و بمباران‌هایی که در زاهیه، در بیروت، در جنوب لبنان اتفاق افتاد و امروز حزب الله لبنان هرچند همچنان سر پا هست، همچنان میتونه یک سری فعالیت‌های در واقع مختصر و اندک و محدودی انجام بده، اما خب به هر حال در مقایسه با زمانی که حسن نصرالله زنده بود و قبل از این حملات به طرز تقریبا بی سابقه ای تضعیف شده در شرایط کنون. آنقدر تضعیف شده که دیگه الان حزب الله دیگه یک قدرت تام و کمال در صحنه سیاسی لبنان نیست و امروز می‌بینیم گروه‌های دیگر، گروه‌های قومی، گروه‌های مذهبی، گروه‌های سیاسی، احزاب دیگر هم میتونن در واقع در کنار حزب الله صحبت کنن، نظرات خودشون رو مطرح کنن و در جاهای حتی حزب الله رو در واقع به حاشیه برانن. از طرف مسئله سوریه پیش آمد، هرچند که ترکیه به عنوان اقدام کننده اصلی مسئله در واقع سرنگونی بشار اسد مطرح شد، اما خب خبرهای منتشر شد که اسرائیل هم در این مسیر نقشی داشته، به بالا با واسطه یا بی واسطه، و استقبال کرده از مسئله سرنگونی بشار اسد و اقداماتی که بعد هم انجام داد در رابطه با اینکه پیشروی کرد اسرائیل در خاک سوریه و همچنان بخشی از سوریه رو به عنوان اون بخش حائل یا مرز در واقع امنیتی خودش در نظر گرفته. این مرز امنیتی در غزه هم در نظر گرفته شده، یعنی بخشی از غزه رو الان اسرائیل به عنوان اون منطقه حائل در نظر گرفته. در لبنان هم بخشی از خاک لبنان رو امروز اسرائیل مدعی است که باید به کشور اسرائیل الحاق بشه به عنوان اون منطقه حائل که به قول معروف میگم جایی باشه که امکان واقع عملیات حزب الله یا گروه‌هایی که با اسرائیل در جنگ هستن در اون منطقه امکان پذیر نباشه و اسرائیل بتونه اونها رو مدیریت بکنه. داستان آمد جلوتر آمد، به هر حال فشارهایی که بر حوثی‌های یمن وارد شد و بعد در واقع فشارها و اتفاقاتی که در عراق افتاد در رابطه با هشت شعبی، نیروهای نیابتی جمهوری اسلامی در عراق و نهایتاً جنگ 12 روزه، جنگی که به شکل رسمی اسرائیل آزمود یا آزمون رویارویی خودشو با جمهوری اسلامی که پیش از این اون رو سر اختاپوس نامیده بود آغاز کرد. خب این جنگ یا جنگ 12 روزه یک نقطه عطفی بود. نقطه عطف به معنای این که بسیاری از تحلیل هایی که مطرح میشد در رابطه با این که اسرائیل توان نظامی و امکان لوجستیکی این که بخواد به ایران حمله بکنه نداره، به معنای که مثلا جنگنده‌هاش امکان این که بخوان پرواز بکنن تا ایران بیان و برگردن یا خیلی از در واقع مسائل دیگر رو که مطرح میکردن نشان داد که این امکان رو داره، هرچند در بعضی موارد با کمک آمریکا یا برخی از کشورهای دیگه این مسئله میسر شد، اما برای جمهوری اسلامی در واقع شاید بشه گفت یک شوک بسیار کلانی بود. هم ترورهایی که در جنگ 12 روزه اتفاق افتاد و در واقع نشان دهنده این بود که نهادها و ساختارهای امنیتی جمهوری اسلامی خیلی خیلی بیشتر از اون چیزی که قبل از اون تصور میشد تحت نفوذ و در واقع حالا اون هدایت نهادهای امنیتی مثل موساد و سازمان سیا و امثال هم هستن و اینکه
خب اسرائیل به وضوح آمد و جنگنده‌های خودش وارد ایران کرد، در خیلی از جاها حتی در مناطق جنوبی بمباران‌های انجام داد که اینها نشان دهنده این بود که امروز یا در واقع در اون مقطع اسرائیل امکان انجام عملیات رو در خاک ایران داره. داستان متوقف شد، با پادرمیانی آمریکا مسئله متوقف شد و مدتی از در واقع این بحران گذشت و نهایتا آقای ترامپی که بر سر کار آمد و شرایط رو در واقع مناسب دید، یعنی صحبتی که در اون زمان میشد این که جمهوری اسلامی بسیار تضعیف شده، پدافندها یا در واقع هیچ گونه امکان دفاع هوایی نداره، امکان استفاده کردن از هواپیماهای جنگنده خودش رو نداره و به لحاظ موشکی هم در واقع در اون سطحی نیست که بتونه مزاحمت یا تهدید خیلی جدی رو برای کشورهای منطقه اسرائیل اینها مهیا بکنه. در این مقطع بود که گزارش که نیویورک تایمز منتشر کرد اعلام کرد که آقای نتانیاهو چندین سفر به آمریکا انجام شد و با آقای ترامپ وارد صحبت شد و طرحی رو مطرح کرد مبنی بر اینکه ما در جنگ در واقع 13 روزه یا 12 روزه آمدیم برخی از زیرساخت‌های دفاعی رو زدیم، پدافندها رو زدیم، شرایط دفاعی الان در ایران در کمترین یا در واقع ضعیفترین شکل خودش هست، جمهوری اسلامی الان امکان واکنش نداره و بیایم بریم با هم دیگه در واقع جمهوری اسلامی رو مجددا یک حمله بکنیم و امکان ساقط کردن جمهوری اسلامی الان بسیار بسیار بیشتر از هر زمان دیگری هست و ما میتونیم با ساقط کردن جمهوری اسلامی هم آمریکا و هم اسرائیل به اهداف خودشون برسن. خب اینجا در واقع مسئله رو در واقع متوقف کنیم و بپردازیم به اینکه اهداف چه بوده. یعنی آقای ترامپی که به حرفای آقای نتانیاهو گوش داده و حالا در اون جلسه ظاهرا کسانی موافق بودن، کسانی مخالف بودن در دولت آقای ترامپ. مثلا فرض کنین وزیر معاون آقای ترامپ آقای ونس مخالف چون این اقدامی بوده و گفته که این اقدام امکان پذیر نیست و صحبت‌ها و ادعاهای آقای نتانیاهو خیلی رویاگونه است. اما کسانی مثل وزیر جنگ و وزیر امور خارجه و برخی دیگر از مقامات آمریکایی و دولت آقای ترامپ موافق بودن و تایید کردند که به هر حال اگر که مسائل یا عملیات به همون شکلی که طراحی شده پیش بره، احتمال اینکه بشه جمهوری اسلامی رو سرنگون کرد وجود داشت. خب در اینجا در واقع مسئله بر این بود که اگر یادتون باشه همون زمانی که آمریکا شروع کرد به فرستادن ناوگروه‌های هواپیمابر خودش، شروع کرد به فرستادن جنگنده‌های خودش به منطقه، شروع کرد به فرستادن تجهیزات و تسلیحات خودش به کشورهای منطقه اسرائیل و اینها، آقای ترامپ علاوه بر این که صحبت از این میکرد که جمهوری اسلامی باید تسلیم بشه، همزمان صحبت‌های از این میکرد که خب بدم نیست که ما در واقع یک اقدام بکنیم و جمهوری اسلامی رو سرنگون بکنیم. و این در واقع زمزمه‌ها نشان دهنده این بود که آقای ترامپ علاوه بر این که سناریوی تسلیم جمهوری اسلامی رو در سر داشت، مسئله سرنگونی جمهوری اسلامی رو کاملا در واقع بعید نمیدونست و جزء برنامه‌اش بود که اگر امکان پذیر شد که حتی جمهوری اسلامی رو سرنگون بکنن و در واقع وضعیت رو کاملا متحول یا در واقع دگرگون بکنن در ایران. اما چرا آقای ترامپ در واقع وارد این فاز شد که سرنگونی هم در واقع خیلی بعید نیست و در عین حال روی مسئله تسلیم شدن جمهوری اسلامی هم در واقع یک مقداری اصرار میکرد، برمیگرده به اتفاق قبلی که آمریکا رقم زد در ونزوئلا. خب همه شما میدونید که در چند وقت گذشته آمریکا آمد در زمانی که مادورو رئیس جمهور ونزوئلا بود یک محاصره خیلی سنگینی انجام داد. ونزوئلا رو ناو هواپیمابر بود، جنگنده بود و حتی نیروهای زمینی خیلی گسترده‌ای رو در اطراف ونزوئلا آمد و مستقر کرد و نهایتاً بعد از چند ماه فشار اقتصادی شدید که امکان صادرات نفت برای ونزوئلا نبود، حتی یک سری خرابکاری‌ها یا عملیات‌های حالا امنیتی در داخل ونزوئلا انجام شد. نهایتاً یک روز صبح اعلام کردند که نیروهای ویژه آمریکا وارد
ونزوئلا شدن، مادورو رو دستگیر کردن به همراه همسرش و اون رو به آمریکا منتقل کردن. بعدش چه اتفاق افتاد؟ معاون آقای مادورو به عنوان جانشینش مطرح شد و در واقع سوگند یاد کرد و بعد معاون آقای مادورو و برخی دیگر از کسانی که من جمله برادر همین معاون آقای مادورو که حالا رئیس جمهور موقت شد و بعدم سوگند یاد کرد، برادرش که رئیس مجلس ونزوئلا بود، اینها ظاهراً از پیش یک سری قرارمدارها و قول و قرارهای با آمریکا گذاشته بودند. بعد از اینکه آقای مادورو رفت، علیرغم اینکه اینها خیلی اصرار کردند که بله ما همچنان آقای مادورو رئیس جمهور رسمی هست، ما موقت هستیم، ما کوتاه نمیایم، ما در واقع این دزدی در واقع دیپلماتیک رو قبول نداریم هم، اما یک چرخش خیلی آهسته و مستمری این دولت جدید در ونزوئلا به سمت آمریکا انجام داد. یعنی در قدم‌های اول در رابطه با مسئله نفت شروع کرد به قطع صادرات نفت به چین و برخی کشورهای دیگر همپیمان با روسیه و چین. بعد یواش یواش روابط خودش رو با کشورهای مثل چین و روسیه و جمهوری اسلامی و حزب الله اینا آهسته آهسته کمتر کرد. البته این روابط هنوز هست اما رفت به سمت اینکه کمتر کنه. حتی دیروز پریروز خبرهای منتشر شد که برخی از افرادی که بسیار نزدیک بودند در کابینه آقای مادورو به شخص آقای مادورو به عنوان وزیر بودن و امثالهم، اونها هم در عملیات‌های مشترکی بین نهادهای امنیتی ونزوئلا و آمریکا، سازمان سیا، اینها دستگیر شدن و به آمریکا منتقل شدن. اینها در واقع مجموعاً به معنای این بود که دولت جدید در ونزوئلا در واقع قبول کرده است که بیاد در زیر مجموعه معادلات آمریکا کار بکنه یا در واقع فعالیت خودش رو انجام بده و از اون سبک و سیاق قدیمی خودش که به عنوان همپیمان و یکی از در واقع اقمار قطب چین و روسیه در آمریکای جمهوری مطرح بود خارج بشه و در واقع در شرایط کنونی به عنوان یک همپیمان آمریکا چه در حوزه‌های سیاسی و چه در حوزه‌های اقتصادی و انرژی عمل بکنه. آقای ترامپ خیلی خوشش آمد از این فرمول. گفت ای بابا یک روز صبح ما نیروهای ما رفتن این رو برداشتن بردن و بعدش ونزوئلا در اختیار ما قرار گرفت. حداقل خیلی در واقع بی درد سرتر از هر حمله نظامی دیگری تونست در واقع دولت ونزوئلا رو تا حدودی در واقع متقاعد بکنه که بیاد و در واقع طبق فرمول‌های آمریکا بعد از این حکومت و سیستم خودش رو پیش ببره. آقای ترامپ تلاش کرد که همین مسئله رو در داخل ایران هم رقم بزنه. ابتدا خب یک پالسای فرستاد که بله یک نفر یا رهبرانی در ایران هستن که اینا خیلی آدمای خوبی هستن، آدمای فلانی هستن اینها، و تلاش کرد که از این طریق در واقع اتفاق بیفته که خب به هر حال نشد و داستان جنگ شروع شد. یعنی آقای ترامپ گفت خب حالا میریم حمله میکنیم و در این حمله اگر بتونیم رهبر جمهوری اسلامی و برخی از سران بزنیم میتونیم مثل ونزوئلا بیایم به هر حال یک کسای دیگه رو بیاریم سرکار، اونا رو متقاعد کنیم که با ما همراهی بکنن و داستان خیلی کم هزینه و بدون دردسر رفع و رجوع میشه، برخلاف جنگ‌های دیگری که مثلا در عراق و افغانستان اینا انجام دادیم و هزینه خیلی زیادی انجام شد یا در واقع صرف شد. اینجا با کمترین هزینه ما میتونیم در واقع بیشترین دستاورد داشته باشیم. جنگ 44 روزه شروع شد. یک روز صبح اعلام شد که بیت رهبری در تهران و بسیاری از سران نظامی، امنیتی و سیاسی جمهوری اسلامی هدف قرار گرفتند و بعد از اون خب اعلام شد که یک سری از قرارگاه‌ها، پاسگاه‌ها، یک سری از مقرهای سپاه قدس، بسیج، کلانتری ها، همه اینها مورد ضرب قرار گرفت. پایگاه های موشکی، در واقع مراکز هستی، همه اینها مورد ضرب قرار گرفت، بمباران شد و در این مسیر آقای ترامپ مرحله به مرحله در واقع این شانس خودش رو امتحان کرد. در مرحله اول اعلام کرد که بله ما کسانی در ایران در جمهوری اسلامی هستن که اینا خیلی خواستاری هستن با ما مذاکره بکنن، اینها کسانی هستن که خیلی بازتر هستن، خیلی آدم‌های بهتری هستن، قدرتمند هستن، که همون زمان صحبت شد که در واقع مخاطب آقای ترامپ آقای قالیباف هست.
آقای قالیباف هم خب واقعا خیلی خوشش آمد دیگه، به خودش گرفت شد رئیس هیئت مذاکره کننده جمهوری اسلامی با آمریکا به پاکستان رفتن و در هر مرحله یا هر روزی که این بمباران ها و این حملات ادامه داشت، آقای ترامپ و دولت آمریکا تلاش کردند که گروهی، اشخاصی، طیفی رو در ساختار جمهوری اسلامی پیدا بکنن که بتوانن مثل ونزوئلا در واقع شرایط رو به گونه جمع و جور بکنن که یک قدرتی، یک کسانی بتونن در رأس قدرت قرار بگیرن، بقیه رو حالا یا کنار بزنن یا بقیه رو متقاعد بکنن که در واقع بیان و در زیر مجموعه معادلات آمریکا در منطقه خاورمیانه کار بکنن یا اصطلاحاً ایران رو بیارن در جبهه آمریکا قرار بدن. به دلایل این اتفاق نیفتاد. به این دلایل هم حالا حداقل تا الان میشه حدس و گمان زن. این دلایل به معنای نیست که کسانی نبودن و نیستن و نخواستن چون این کاری رو انجام بدن. دلایل این هست که ساختار جمهوری اسلامی یک ساختار بسیار پراکنده‌ای بود که منافع بسیار کلانی در این ساختار وجود داشت. منافع کلان به معنای اینکه علی خامنه‌ای در طول زمامداری و رهبری خودش آمده بود که و طیف‌های مختلفی رو در این ساختار سیاسی، در ساختار نظامی، در ساختار امنیتی و در ساختارهای اقتصادی شریک کرده بود که همه اینها به شکلی در واقع هم در جاهای اشتراک منافع داشتن و در جهاتی یا در جاهایی هم اختلاف منافع داشتن. به چه معنا؟ به معنای اینکه مثلا آقای خامنه‌ای آمد، ما خب در اوایل انقلاب یک وزارت اطلاعات اینها داشتن، بعدش آمد مثلا شروع کرد به ساختن یک سری اطلاعات موازی، سازمان‌های اطلاعات موازی در ارتش، در نیروی انتظامی، در قوه قضاییه، در سپاه، سازمان اطلاعات سپاه، در آستان قدس و در همه جا بین 19 20 حالا در واقع صحبت‌های متفاوتی هست. چندین و چند گروه و سازمان اطلاعاتی متفاوت با دستورکارهای مختلف تشکیل داد که همه اونها در واقع در جاهای در واقع سرنخ اینها به بیت رهبری وصل بود. در اونجا مجموعه وجود داشت که این مجموعه تمام این سازمان‌های اطلاعاتی رو هدایت میکرد و زیر مجموعه این در واقع هسته در بیت رهبری بود. اما از طرف دیگه اینها در واقع هر کدوم یک سری در واقع خب ریشه هایی کرده بودن در ساختار، خصوصا از زمانی که جمهوری اسلامی اعلام کرد که ما برای اینکه این ساختارهای اطلاعاتی و نظامی اینها خرج خودشون در بیارن و بودجه خودشون رو بتونن تأمین بکنن، اینها میتونن وارد در واقع بحث اقتصادی بشن، میتونن واردات صادرات بکنن، میتونن قاچاق بکنن، میتونن نفت بگیرن بفروشن، میتونن در مسئله در واقع دور زدن تحریم ها حضور پیدا کنن. به خاطر همین اینها یک سری منافع خیلی متفاوتی پیدا کردن، یک سری مافیاها، یک سری گروه‌های در هر کدام اینا شکل گرفت که یک در واقع امپراتوری، یک مافیاهایی در واقع در اینها شکل گرفت. همین مسئله هم شما در حوزه نظامی می‌بینید. مثلا سپاه پاسداران تشکیل شد، سپاه قدس تشکیل شد، گروه‌های مختلف دیگری تشکیل شد و همه اینها در واقع در کنار کاری که یا وظیفه‌ای که برای اینا در واقع چیز شده بود، درست شده بود یا وظیفه‌ای که به عهده اینها گذاشته شده بود، یک سری فعالیت‌های اقتصادی هم برای خودشون شروع کرده بودن و در عین حال اینها وارد سیاست هم شدن. مثلا سپاه برای خودش نیرو وارد مجلس میکرد، سپاه قدس برای خودش وارد میکرد، سازمان اطلاعات سپاه برای خودش وارد میکرد، اطلاعات وزارت اطلاعات برای خودش وارد میکرد و اینها در واقع هر کدوم دولت در دولت شده بودن، دولت در حکومت شده بودن. یعنی ما یک دولتی رسمی داشتیم که انتخابات برگزار میشه، دولت رسمی بود که الان پزشکیان و دولتش هستن، اما دولت‌های کوچکتر اما با نفوذ و قدرتمند دیگری هم از دل این کار علی خامنه‌ای در آمد. یعنی در دل سپاه خودش یک دولت تشکیل شد، در دل وزارت اطلاعات یک دولت تشکیل شد، در دل
تمام اینها می‌بینیم در کنار مثلا سازمان اطلاعات سپاه در کنار اینکه کار اطلاعاتی میکرد، کار اقتصادی هم میکرد، کار امنیتی هم میکرد، کار سیاسی هم میکرد و همه اینها شده در یک دولت‌های کوچیکی که منافع خودش دارن و طبیعتاً بقای اونها هم در واقع در یک شرایط شاید برخی موارد متفاوتی بود. یعنی بقای وزارت اطلاعات الزاماً به معنای این نبود که همون شرایط که وزارت اطلاعات مد نظرش بود یا سناریویی که برای اون ممکن بود خوب بود برای سازمان اطلاعات سپاه خوب نبود. همین هم بود که ما در طول سالیان و دهه‌های گذشته بارها خبرهای آمد که وزارت اطلاعات با سازمان اطلاعات سپاه با هم درگیر شدن یا برخی نهادهای امنیتی با هم دیگه درگیر شدن. این نهادها یا در واقع این گروه‌ها با دولت درگیر شدن و در واقع یک شرایطی درست کرد که ما یک وضعیت بی سر و سامانی در این حکومت ایجاد شد و علی خامنه‌ای آمد در واقع همه اینها رو یا تمام این شبکه سازی ها رو انجام داد برای اینکه بتونه مثلا از طریق سازمان اطلاعات سپاه وزارت اطلاعات رو کنترل بکنه که یک وقت اونا کاری در واقع بر علیه نظام نکنن، کودتایی نکنن. سپاه رو تشکیل دادن که ارتش رو کنترل بکنه. بعد آمدن سازمان اطلاعات مثلا نیروی انتظامی تشکیل دادن که سازمان اطلاعات سپاه رو بتونه کنترل بکنه. فلان نهاد امنیتی دیگر رو تشکیل دادن که این سازمان اطلاعات انتظامی رو نیروی انتظامی رو بتونه کنترل کنه. یعنی اینها در واقع یک شبکه پیچ در پیچی که هر کدوم مسئول کنترل دیگری بودن و در قبال این کاری که برای علی خامنه‌ای انجام میدادن یک سری منافعی هم از علی خامنه‌ای و از حکومت هم میگرفتن، حالا بانیان اونها، سردمداران اونها و کل این مجموعه در واقع یک سری در واقع امکانات خصوصا اقتصادی هم میگرفتن از منابع کشور، معادن، حالا اون چیزهایی که وجود داشت در ساختار حاکمیتی، مسئله نفت، گاز، انرژی، در همه اینها در واقع اینها سعی میکردن تا جایی که امکان پذیر بود یک سری منافعی رو در واقع کسب بکنن و در کنارش خوش خدمتی هم برای علی خامنه‌ای میکردن و به خاطر همین هم بود که تا زمان که علی خامنه‌ای زنده بود وقتی بحث از کودتا میشد خیلی ها میگفتن که در این ساختار کودتا غیر ممکن هست به خاطر که اونقدر شبکه‌های پیچ در پیچی در این ساختار شکل گرفته که هر جایی که بخواد کودتا بکنه 4 تا شبکه دیگه هستن که بتونن اون رو مهار بکنن یا در واقع اون رو سرکوب بکنن. علالحال نمیدونیم واقعا آیا آمریکا به این سیستم واقف بود یا نه، آیا اسرائیل به این سیستم واقف بودن یا نه، یا آیا آنچه که در سر داشتن متناسب بود با این وضعیتی که در ساختار جمهوری اسلامی وجود داشت یا نه. علالحال آمدن حمله خودشون رو انجام دادن و رأس نظام رو زدن، خیلی از مقامات امنیتی و نظامی رو زدن و در هر مرحله آقای ترامپ و دولت آمریکا خصوصا تلاش کردن که یک گروهی رو در واقع از دل این ساختار بالا بیارن که این گروه بتونه فائق بیاد بر بقیه، حالا یا اونا رو سرکوب بکنه، از بین ببره یا حتی متقاعد بکنه و بتونه در واقع زمام امور رو در دست خودش بگیره و این اتفاق نیفتاد. یکی از دلایلی هم که شاید خیلی تأثیر گذاشت رو این مسئله که این اتفاق نیفتاد اقدامی بود که در رابطه با به رهبری رساندن مجتبی خامنه‌ای انجام داد سپاه پاسداران. یعنی در همون اثناء مرگ علی خامنه‌ای خب سپاه پاسداران آمد و در پشت پرده یک سری تحرکات انجام داد. حالا در مورد چند و چوندش حرف و حدیث بسیار زیاد از خیلی معتقد هستن که عملا مجلس خبرگان کاری نبوده در اون تعیین تکلیف، دستوری بوده که سپاه پاسداران داده و نهایتاً از دل این دستور و اقداماتی که خیلی حداقلی برخی از اعضای خبرگان انجام دادن مجتبی خامنه‌ای به عنوان رهبر معرفی شد. به همون شکل که خود علی خامنه‌ای در یک در واقع میشه گفت توطئه‌ای که رفسنجانی و برخی دیگر از سردمداران نظام اون زمان انجام دادن به رهبری رسید. مجتبی خامنه‌ای هم اینجا در واقع با توطئه سپاه پاسداران به رهبری رسید. این در واقع رهبری مجتبی خامنه‌ای یک شرایط ایجاد کرد که خیلی از اون نیروهایی که تصور میکردن در این خلأ قدرت میتوانن یا در واقع امکان رو داشتن که بازی سازی بکنن و شرایط رو ببرن به سمت در واقع یک نظام یا سیستمی که خیلی متفاوت باشه با جمهوری اسلامی علی خامنه‌ای، اونها رو در واقع مجبور کرد که بیان و بیعت بکنن
با مجتبی خامنه‌ای بیعت کنن به عنوان فرزند علی خامنه‌ای و به عنوان رهبر جدید جمهوری اسلامی. جمهوری اسلامی که قانون اساسیش همچنان همون قانون اساسی قدیم بود، جمهوری اسلامی که الان رهبرش فرزند علی خامنه‌ای بود و در واقع خیلی خصوصیات شبیه خود علی خامنه‌ای بود و چه بسا حتی در برخی اوضاع مثل آمریکا ستیزی و اسرائیل ستیزی و برخی از این چیزها بسیار تندروتر از پدرش بود. این به سر کار آمد و این گروه ها مجبور شدن که بیان بیعت بکنن و اون انتظاری که آقای ترامپ داشت که بتونه با روشی شبیه به آنچه که در ونزوئلا اتفاق افتاد گروهی، شخصی یا کسانی رو در واقع بیاره در رأس قدرت و اونها بیعت بکنن با آمریکا یا به شکلی سعی بکنن که معادلات رو در ساختار جمهوری اسلامی به سمتی ببرن که ایران رو در واقع به عنوان یکی از اقمار یا به عنوان یکی از همپیمانان آمریکا در منطقه تشکیل بدن. خب این اتفاق نیفتاد. در ضمن این مسئله خب به هر حال حملات ادامه داشت و جمهوری اسلامی هم باز برخلاف تصوری که برخی داشتن اقداماتی کرد که این اقدامات خیلی ظاهرا در اون زمان جزو محاسبات آمریکا و اسرائیل نبود. این اقدامات چه بود؟ یکی از اقدامات مسئله تنگه هرمز بود. یعنی در گذشته جمهوری اسلامی بارها و بارها در بحران‌هایی که باش مواجه می‌شد تهدید به بستن تنگه هرمز کرده بود، اما هیچ وقت این کار رو انجام نداده بود. حتی برخی میگن که خود جمهوری اسلامی هم واقعا الان بخش‌هایی از جمهوری اسلامی که حذف شدن نگران عواقب این اتفاق بودن و میگفتن که عواقبش بسیار بسیار سنگین خواهد بود و در واقع به دستاورداش نمیارزه. یکی دیگه از کارهایی که جمهوری اسلامی انجام داد حمله مستقیم به کشورهای منطقه بود، کشورهای حاشیه خلیج فارس، که این رو هم شاید کمتر تصور بر این بود که واقعا جمهوری اسلامی در این سطح بخواد وارد یک منازعه مستقیم با کشورهای منطقه بشه، اونها رو بمباران بکنه، موشک پراکنی بکنه و شرایط ایجاد بکنه که خب به هر حال این کشورها در برخی موارد واقعا صدمات سنگینی ببینن و نهایتاً ناکامی آقای ترامپ در این که بتونه یک فرمول مثل ونزوئلا رو در طول 40 روز جنگ خودش بالا بیاره و شرایط رو در واقع بتونه کنترل و مدیریت بکنه. فشارهایی که به هر حال به لحاظ انرژی بستن تنگه هرمز توسط جمهوری اسلامی به کشورهای منطقه و کشورهای آسیایی و اروپا و در یک نگاه شاید به کل دنیا وارد کرد و همچنین به هر حال وضعیت کشورهای منطقه شرایط به سمتی پیش برد که نهایتاً آمریکا و جمهوری اسلامی آمدن و با هم دیگه قرار گذاشتن که یک آتشبس رو در واقع قبول بکنن. این آتشبس قبول شد یا در دو طرف اون رو پذیرفتن. اسرائیل هم به واسطه قبول کردن آمریکا در واقع کنار آمد و گفت که من هم دیگه دست از حالا بمباران یا حمله برمی‌دارم و از اونجا مسئله مذاکرات شروع شد. مذاکرات به چه معنا؟ به این معنایی که آقای ترامپ گفت خب خیلی خوب، حالا ما بخش از سران رو زدیم، خیلی به هر حال نیروهای نیابتی جمهوری اسلامی، مراکز موشکیش، هسته‌ایش و خیلی از جاهای دیگه تحت ضرب رفتن، بسیار صدمه دیدن و الان اگر ما بشینیم و در واقع به جمهوری اسلامی با سیاست چماقویش، یعنی از یک طرف در واقع فشار رو یا تهدیدها رو ادامه بدیم، از طرف دیگه یک سری پاهن‌ها یا امتیازها رو به جمهوری اسلامی بدیم، احتمالاً ممکن است جمهوری اسلامی بیاد و توافق بکنه که در یک روند طولانی تری از اون چیزی که در ونزوئلا اتفاق افتاد بیاد و دست فرمون رو کش کنه به سمت اون چیزی که ما میخوایم. خب قدم های اول هم نشانه های وجود داشت، همین که قالیباف به عنوان رئیس هیئت مذاکره کننده رفت به پاکستان به عنوان میانجی. اینکه مثلا فرض کنن در برخی موارد صحبت هایی که آقای قالیباف و دوروبریاش میکردن خب یک زاویه جدی با برخی از سران سپاه پاسداران و گروه های مثل پایداری ها و اینها داشت. اینها در واقع نشانه هایی بود که اون زمان میگفتن که تحلیل ها بر این بود که بله مثلا الان داردست آقای قالیباف
و اینها کسانی که اینها هستن دست و بالا دارن. اینها واقعا با بقیه ساختار نظام اختلافاتی دارن و این اختلافات در واقع میتونه با حمایت آمریکا و با در واقع مذاکراتی که با آمریکا انجام میدن اینها میتونن دست بالا بگیرن و نهایتا شرایط رو به سمتی پیش ببرن که بتونن در واقع یک مصالحه و نهایتا یک توافقی رو انجام بدن. اما به مرور زمان همون پریشانی، همون شبکه پیچ در پیچ و تو در تو و در واقع بسیار بسیار مخوفی که علی خامنه‌ای شکل داده بود که عرض کردم در این شبکه منافع بسیار کلانی در واقع وجود داشت، در این شبکه اختلاف منافع وجود داشت، تضاد منافع وجود داشت، در این شبکه گروه‌های مختلف به لحاظ ایدئولوژیک تفاوت نظر داشتن، به لحاظ اقتصادی اینها تفاوت یا اختلاف منافع داشتن، به لحاظ بقا حتی به هر حال اینها در واقع با همدیگه در واقع یک هدف یا یک مسیر رو نداشتن. اینها در واقع یک شرایطی رو پیش آورد که امکان یک مصالحه یا جمع‌بندی یا یک توافقی رو در ساختار عملاً ناممکن کرد. تا جایی که خب ما در چند وقت گذشته دیدیم که آقای قالیباف هم به عنوان کسی که خب خیلی حرف بود ازش که قرار هست به عنوان رضا شاه جدید ایران یا به قول معروف رهبر جدید ایران، رهبر نه به معنای رهبر ولی فقیه، ولی به عنوان کسی که قرار هست زمامدار اصلی ساختار قدرت در ایران بشه، آهسته آهسته چه در رسانه ها، چه در بیانات مقامات آمریکایی و حتی چه در تغییر و تحولات و فعل و انفعالات داخل نظام به حاشیه رفت. و شما در چند وقت گذشته میبینید که آقای قالیباف کمتر ازش صحبت هست، کمتر ازش اظهار نظر هست، حتی کمتر نسبت به سابق در اذهان عمومی ظاهر میشه یا حضور پیدا میکنه. و این در واقع مذاکرات یا شبه مذاکرات به میانجیگری پاکستان حالا یک بار اتفاق افتاد، با هم صحبت کردن، گفتن آقا ما نمیتونیم با هم به توافق برسیم یا به توافق نرسیدیم اما امیدواریم بتونیم برسیم. دو طرف گفتن که راه مذاکرات باز هست و همون یک بار در واقع شد که برن دوباره اینها بشینن. هی پیغام پسخان فرستادن، هی نشستن، حالا شروط خودشون نوشتن دادن پاکستان شروط جمهوری اسلامی رو داد به آمریکا، شروط آمریکا رو داد به جمهوری اسلامی، این گفت ما قبول نداریم، اون گفت ما قبول نداریم. و نهایتاً چند وقت گذشته، یعنی قبل از سفر آقای ترامپ به چین، آخرین مرحله یا در واقع میشه گفت که مهمترین مرحله از این بدبستان‌ها یا مذاکرات غیر مستقیم ناکام ماند. یعنی آمریکا یک سری شروط رو مطرح کرد به جمهوری اسلامی و اعلام کرد که این شروط در واقع کف یا آخرین در واقع لیستی هست که ما حاضریم مطرح بکنیم و حالا در یک اوضاع کوتاه بیم، در یک اوضاع یک سری امتیازها بدیم و اگر این رو جمهوری اسلامی نپذیره ما به هیچ عنوان دیگه حاضر نیستیم که مسئله مذاکرات رو پیش ببره. جمهوری اسلامی اون رو در واقع نگفت رد میکنه، اما گفت که ما میخوایم اینو بازنویسی بکنیم. اون رو بازنویسی کرد و داد به آقای ترامپ و آقای ترامپ حالا به قول خودش میگه که همون خط اول یا در واقع مقدمه اولش که خواندم خیلی بدم اومد، پارهش کردم، انداختم دور و به هیچ عنوان این رو من قبول نداشتم و قبول ندارم. سفر آقای ترامپ به چین پیش آمد، صحبت‌هایی شد در اونجا که در رابطه با ایران، حالا صحبت‌های خیلی مفصلی شده بود در رابطه با موضوعات مختلف بین آمریکا و چین، اما یکی از محورها مسئله ایران بود که تفسیرها، تحلیلها و برداشت‌های خیلی متنوعی از این مسئله سفر یا نتایج سفر آقای ترامپ به چین در رابطه با ایران مطرح است. برخی صحبت میکنن که آقای ترامپ تونسته با یک سری در واقع قول و قرارهایی که در رابطه با تایوان داده به چین، مبنی بر اینکه در واقع حالا تسلیحات بیشتری رو به تایوان نخواهد فروخت، مسئله استقلال اون رو به رسمیت نخواهد شناخت و مسئله به شکلی به معنای اینکه یک مقداری دستش رو از پشت تایوان برخواهد داشت تا چین بتونه حالا اگر میخواد کاری انجام بده، نه به معنایی که به تایوان حمله بکنه، اما یک سری اقداماتی رو در اونجا انجام بده. در قبال این قولی که آقای ترامپ به چین داد،
چین هم در واقع حاضر شد که یک سری از حمایت‌های خودش از جمهوری اسلامی برداره. مثلا تفسیرها تحلیل‌ها این بود که اینکه چین گفته هیچ گونه کمک نظامی به آمریکا به جمهوری اسلامی نخواهد کرد، اینکه چین گفته در رابطه با تنگه هرمز به هیچ عنوان در واقع تسلط یا قدرت و گرفتن مثلا اون پول برای گذر از تنگه هرمز رو قبول نداره، اینکه گفته شده که چین به هیچ عنوان دستیابی جمهوری اسلامی به بمب اتم رو قبول نداره و در واقع باهاش مخالف است. اینها رو به عنوان در واقع اون چراغ سبزهای چین با آمریکا در رابطه با مسئله جمهوری اسلامی یا مقابله با جمهوری اسلامی دانستن. اما برخی دیگه هم صحبت از این کردن که نه، چین سیاستش هم همیشه همین بوده، چون از تنگه هرمز بخشی از انرژی که مصرف میکنه خصوصا نفت از تنگه هرمز رد میشه، اصلا مایل به این نبوده که و هیچ وقت هم نیست که یک کشور مثل یا دولتی مثل جمهوری اسلامی بیاد اونجا به قول ما میگن چیز بذاره، عوارض خروج بگیره یا بخواد در واقع اونجا مدیریت بکنه یا بخواد حاکمیت بکنه، چون به نفع چین نیست در این وضعیت. در رابطه با سلاح هسته‌ای هم خب چین و روسیه حتی همیشه اعلام کردن که مخالف دستیابی جمهوری اسلامی بمب اتم هستن و در رابطه با مسئله فروش سلاح هم هیچ وقت تا الان چین رسما اعلام نکرده، خصوصا در قبل جنگ 12 روزه و 44 روزه هیچ وقت چین اعلام نکرده بود که ما مستقیما به جمهوری اسلامی سلاح دادیم. اما گزارش هایی هست که حمایت هایی در حوزه موشکی، در حوزه دادن اطلاعات، در حوزه در واقع نقشه های از ماهواره اینها کمک های به جمهوری اسلامی کرده و در واقع این کمک ها البته غیر مستقیم و مورد تایید خود چین نبوده. الحال ما نمیدونیم واقعا آیا آقای ترامپ تونست در این مسئله پرونده ایران آیا از چین امتیازی بگیره یا نه، یا تونست چین رو متقاعد بکنه که اگر نه که بیاد مستقیما با همراه آمریکا بشه در تقابل با جمهوری اسلامی، اما کارشکنی هم نکنه یا به قول من سنگ هم نندازه در این مسیر. واقعا ما نمیدونیم، یا حداقل من نمیدونم، یعنی یک تحلیل خیلی قطعی با ادله ندیدم در رابطه با اینکه بشه همچین برداشتی کرد. اما بعد از سفر آقای ترامپ به چین که برگشت، ما لحن آقای ترامپ تغییر کرد، یعنی دیگه نه خود آقای ترامپ نه کسانی که اطراف آقای ترامپ بودن دیگه صحبت از مداراجویی، صحبت از مذاکره، صحبت از این که ما میتونیم به واقع به یک نقطه مشترکی برسیم، ما میتونیم به قول توافق بکنیم، ما میتونیم مثلا در ساختار جمهوری اسلامی کسانی رو پیدا بکنیم که اینا بیان و توافق بکنن. دیگه صحبت از اینها نبوده. پیام‌هایی که آقای ترامپ میفرسته، پیام‌هایی که مرتبط با پرونده جمهوری اسلامی هست، پیام‌هایی هست که رنگ و بوی جنگ میده، رنگ و بوی یک تنش نظامی میده. صحبت‌هایی که مقامات کابینه یا دولت آقای ترامپ میدن، از وزیر جنگ بگیرین تا آقای روبیو وزیر امور خارجه بگیریم، برخی از مشاوران نظامی و امنیتی، فرماندهان پنتاگون و ارتش ایالات متحده، اکثرا صحبت هایی که میکنن در واقع زمزمه ها و چیزهایی هست مبنی بر این که آخرین یا در واقع تنها راه رو برای اینکه بتونه آمریکا به اهداف خودش برسه یک حمله نظامی یا عملیات نظامی مجدد میدونن. خب تا اینجای کار پس یک روندی رو شروع کردن. این روندی که شروع کردن، اسرائیل داستان رو آورد تا اون جایی که قرار شد که در منطقه یک هژمونی درست بکنه، در منطقه بشه به عنوان یک ابرقدرت یا در واقع یک قدرت برتر بشه. شرطش هم در واقع اگر شروطش هم این بود که جمهوری اسلامی به عنوان کسی که گروه‌های مختلف نیابتی رو تجهیز کرده، تشکیل داده برای تهدید کردن اسرائیل، هم گروه‌ها باید از بین برن، هم جمهوری اسلامی باید سرنگون بشه. اگر سرنگون نشه باید خود ایران اونقدر تضعیف بشه که هر حکومتی با هر ساختار و تفکری و ایدئولوژی بر سر کار باشه قدرتی نداشته باشه که برای اسرائیل بخواد در واقع تهدید درست بکنه. پس اسرائیل داستانش این بود که اولویت اولش و هنوز هم اولویت اسرائیل این هست که بتونه جمهوری اسلامی رو سرنگون بکنه. اولویت آمریکا ظاهرا دیگه مسئله سرنگونی نیست. اولویت آمریکا الان این هست که بتونه جمهوری اسلامی یا با مابقی جمهوری اسلامی یا هر کسی که در ایران هست اون رو بیاره در خط خودش،
در خط خودش به چه معنا؟ به معنای اینکه دیگه به قول ما برای کشورهای منطقه چیز درست نکنه، درصد درست نکنه، برای اسرائیل درصد درست نکنه، برای پایگاه‌ها و منافع آمریکا درصد درست نکنه، مرگ بر آمریکا نگه. و در عین حال یک کار دیگه هم اسرائیل مد نظرش بود که مسئله نفت و انرژی و تنگه هرمز رو هم بتونه تحت مدیریت خودش قرار بده. یادتون نرفته که احتمالاً دیدین که آقای ترامپ حداقل یکی دو بار در مصاحبه‌ها و پیام‌های خودش از تنگه هرمز به نام تنگه ترامپ نام برد. البته گفت که شوخی کردم اینا، ولی خب یکی از اهدافی که آقای ترامپ و دولت آمریکا داره این است که بتونه به شکلی مسئله تنگه هرمز رو مدیریت بکنه. مدیریت به خاطر چی؟ به خاطر اینکه بتونه از نفت آمریکا، نفت ایران و نفت ونزوئلا و مدیریت تنگه هرمز مجموعاً به عنوان یک اهرمی برای تحت فشار قرار دادن چین استفاده بکنه. امروز گفته میشه چین بین روزانه 9 تا 11 میلیون بشکه نفت مصرف میکنه، حالا در داخل یا در واقع پالایشگاه دولتی یا خصوصیش مجموعاً این مقدار نفت مصرف میکنن که بین 20 تا 25% اون از تنگه هرمز میگذره. و در واقع اگر که آمریکا بتونه این در واقع تنگه هرمز رو مدیریت بکنه، بتونه نفت ایران و ونزوئلا رو کالا مدیریت میکنه اما نفت ایران هم مدیریت بکنه و آمریکا، ونزوئلا و ایران دیگه نفت ارزان قیمت و هر مقداری که چین میخواد در اختیارش قرار نده، اون زمان هست که آمریکا یک برگ برنده در مقابل چین داره که چی کار کنه در ازای در واقع بلند پروازی هایی که چین در حوزه های دیگه داره بتونه چین رو تحت فشار قرار بده و در یک جاهای اون رو کنترل بکنه. پس آمریکا الان برخلاف اسرائیل که همچنان صحبت از این کنه که جمهوری اسلامی باید ساقط بشه، دیگه روی مسئله سرنگونی جمهوری اسلامی خیلی تأکید نداره، اما روی این مسئله که جمهوری اسلامی باید تغییر در واقع مسیر بده و باید در واقع شروط آمریکا رو بپذیره همچنان در واقع روش تأکید داره و در صحبت‌ها و بیانات و ادعاهایی که مقامات آمریکا هم مطرح میکنن این مسئله وجود داره. حالا در جنگ 44 روزه یک سری دستاوردها آمریکا داشت. طبیعتاً در واقع نمیتونیم بگیم که کاملا هیچ دستاوردی وجود نداشته، اما این دستاوردها به دلایلی کفایتی مبنی بر این که در واقع امروز آمریکا و آقای ترامپ بگه خب خیلی ما وارد جنگ شدیم و تونستیم یک سری اهداف رو داشته باشیم که این اهداف مجموعاً باعث میشه که ما ادعای پیروزی بکنیم. این اهداف محقق نشده. در رابطه با اسرائیل این اهداف بیشتر محقق شده، اما همچنان در واقع همونطور که خود نتانیاهو و وزیر جنگش گفت همچنان ما اهداف و در واقع مسیر بیشتری برای پیمودن در این جنگ و در این پرونده داره. اما این اهداف چه هست که هنوز محقق نشده؟ حتی با جنگ 44 روزه‌ای که ما دیدیم به هر حال حملات بسیار شدیدی به ایران انجام شد، به مقامات جمهوری اسلامی انجام شد، این اهداف چطور هنوز محقق نشدن؟ اجازه بدین در واقع باز برگردیم به جنگ، در واقع پیش از جنگ 44 روزه آمریکا در واقع چند تا شرط داشت یا چند تا خواسته داشت یا چند تا هدف داشت برای ورود به این جنگ. در ابتدا عرض کردم در ابتدا خیلی هم بدشون نمی آمد آقای ترامپ و دولتش که اگر بشه حتی جمهوری اسلامی سرنگون بکنن، بی درد سرتر بود دیگه. یک نظام سرنگون میکنن، یک نظام دیگه می آوردن که در واقع خیلی پاکیزه، در واقع خیلی جمع و جور در واقع در مسیر سیاست‌های یا منافع آمریکا بود. این اتفاق که نیفتاد در واقع یک سری شروط آمریکا از قبل اینها بود. یکی اینکه باید مسئله هسته‌ای جمهوری اسلامی منتفی بشه، یعنی غنیسازی یا فعالیت‌های هسته‌ای جمهوری اسلامی متوقف بشه. اون بخش از مواد غنی شده‌ای که جمهوری اسلامی داشت 60% و در واقع میزان دیگه هم بود که 20%، اونها باید در واقع از کشور خارج بشه و به کشور ثالث که آمریکا در واقع خواستش این است که به خود آمریکا تحویل داده بشه
در واقع اینها از کشور خارج بشه. چرا؟ چون آمریکا در واقع اسرائیل مدعی هستن که اگر این مواد غنی شده در اختیار آمریکا جمهوری اسلامی بمانه، فردا میتونه از همین مواد غنی شده اونها رو تا 90% غنی سازی بکنه و از اونها استفاده کنه برای ساختن بمب اتم. پس شرط در حوزه هستی این هست که اولا هیچ گونه فعالیت هسته‌ای وجود نداشته باشه و مواد غنی شده هم که الان در ایران هست باید به آمریکا برسه. در رابطه با موشکی هم شرطشون بر این بود که در ابتدای کار شرطشون بر این بود که باید محدود بشه برد موشک‌های جمهوری اسلامی نهایتاً به 500 تا 700 کیلومتر، حالا برخی میگن 400 کیلومتر، حالا در اون حدی که امکان رسیدن به اسرائیل رو نداشته باشه و همچنین خیلی نتونه پایگاه‌ها یا منافع آمریکا رو هم در منطقه مورد تهدید قرار بده. در حوزه نیابتی ها هم صحبت از این بود که صحبت از این در واقع هست همچنان که باید جمهوری اسلامی قول بده که دیگه هیچ گونه حمایت نظامی، در واقع مستشاری و اقتصادی از این گروه‌های نیابتی انجام نده. و همچنین اون نیم نگاهی هم که عرض کردم که آمریکا داشت به مسئله نفت و انرژی در ایران و همچنین در رابطه با مسئله مدیریت تنگه هرمز، اینها مجموعاً اون اهدافی بود که آمریکا برای این جنگ در سر داشت و دنبالش بود که این اهداف رو محقق بکنه. اهداف اسرائیل چی بود؟ اسرائیل در درجه اول، دوم، سوم تا نهم هدفش این بود که جمهوری اسلامی براندازی بشه. اگر براندازی نشد یا سرنگون نشد، اونقدر باید زیرساخت‌ها و ایران رو، منابع ایران، زیرساخت‌ها، اشخاص، اینها بزنن که ایران در واقع بسیار ضعیف بشه. یعنی اونقدر ضعیف بشه که حالا هر حکومت دیگه هم که بر سر کار، حتی اگر جمهوری اسلامی بر سر کار بود، نتونه یک تهدید بشه. حالا آمریکا جنگ رو انجام داد، مواد غنی شده هنوز در ایران باقی است، دست جمهوری اسلامی است. موشک ها هنوز بردشون در واقع همون برد قبلی است. نیابتی ها خیلی ضعیف شدن اما همچنان به هر حال نفسی میکشن و تنگه هرمز هم همچنان ظاهرا جمهوری اسلامی کمتر از قبل اما خب همچنان یک مقدار امکان تهدید داره و در رابطه با نفت هم جمهوری اسلامی حاضر نشده که خیلی پاهن‌ها یا امتیازات جدی بده و مذاکرات هم عملاً نشون داده شده که جمهوری اسلامی در مذاکرات هم، چون این توهم رو جمهوری اسلامی داره که چون سرنگون نشده در جنگ 44 روزه پس پیروز هست و چون پیروز هست الان هر جنگ دیگه هم که اتفاق افتاده جمهوری اسلامی پیروز خواهد شد، یعنی سرنگون نخواهد شد. پس الان جمهوری اسلامی میگه آقا من شروط مذاکره رو تعیین میکنم، یعنی دست بالا رو میگیره، شروطی مطرح میکنه که عمرن آمریکا زیر بار نمیره. آمریکا هم شروطی رو مطرح میکنه که نهایتاً بتونه آقای ترامپ فردا بیاد در کشور در افکارمون خودش بگه آقا ما وارد جنگ شدیم، 40 روز 50 روز 60 روز جنگیدیم، اینها دستاوردی بوده که قابل قبول باشه که در واقع این جنگ رو انجام دادیم. این در واقع تناقض در رابطه با مذاکره و چیز هیچ وقت به نتیجه نمیرسه. دولت آمریکا به این نتیجه رسید که با مذاکره امکان رسیدن به اهداف خودش رو نداره و امیدوار هست که در یک نزاع جدید که متاسفانه در این نزاع جدید اهداف احتمالاً، چون ما تقریبا میشه گفت که خب خیلی از سران رو زدن، خیلی از مراکز هسته‌ای و موشکی اینها رو زدن، احتمالاً در این اقدام جدید میان روی زیرساخت‌ها و زیرساخت‌ها رو احتمالاً متاسفانه که بعد بگیم لعنت بر جمهوری اسلامی که کشور رو به این مرحله رسونده، زیرساخت‌ها رو مورد هدف قرار خواهند داد. اینکه حالا در روزهای آینده چه اتفاق خواهد افتاد، ممکنه در واقع واقعا شرایط ایجاد بشه که جمهوری اسلامی یکویی در سرش به سنگ بخوره، بیاد بگه آقا آمریکا بشین مذاکره کنیم، به یک توافق برسن. اما در واقع متاسفانه همچین امکانی ظاهرا تا الان دیده نمیشه و آنچه که ما در واقع داریم میبینیم این است که آمریکا و اسرائیل عزمشون رو تا حد زیادی جذب کردن که مجددا شانس خودشون در صحنه نظامی در واقع بسنجن یا بیازمایند و امیدواریم حالا هر اتفاقی که میفته پیش از این کشور ایران و مردم ایران متحمل خسارات بیشتر نشن و بالاخره ما شاهد یک
وضعیت باثباتی در کشور و در منطقه باشیم. متأسفانه وقت ما به پایان رسید. امیدوارم در روزهای آینده در برنامه‌های دیگه بتونیم اگر خبری شد یا در واقع اتفاق جدی افتاد در قالب ویژه برنامه یا برنامه دیگه در خدمت شما باشیم، به اونها بپردازیم. و ممنون از اینکه با من همراه بودین در این ویژه برنامه از شبکه جهانی کلمه و همه شما عزیزان رو به خداوند بزرگ و ممنون می‌سپارم. خدا یار و نگهدارش.